شروع شد. اون ما نیست همه شلوارتش نداری از اینترنت؟ نه نیست برای اون سایز من تو خیلی بگیرد میشه پیدا میشه باید بگیرد با بپوشی تو همه شلوار تو شده این میاد بچه‌ها کن بالا یه دور کامل چند دور بچه عجیب غریب میشه خیلی عجیب شدی واقعا عجیب شدی چون دو پاشش روشن بوده آره خاموش شد نه صفحش خاموش میشه که سیگار یه اکتیکی کنم میگه ویدان مردم آرش پشته بابا آرش نکنه میشه برم ها؟ بیا برو ردی بتاون وایس مثلا رد آرمان روغن ترمز داره رد چرا؟ ریخ نمیگیره ترمزش اگه داری بیا بریزیم اگه داری من میگم بیا بریزیم چون خیلی فرق میکنه ای بر پرم داری دم دستم داره مواد خاموش کنید خاموش کنم یا فکر کن دیگه اینجا روشن میشه این ور اینجاست این ور حتما راست بود بده برم نمیدونم کجاست چیکارش کردی این بالا سلام گو یه چیزی چه باید بابا بکش برم اوه چقدر تو بودی بغل هم چک کن فقط توش بنداز دار رو دستش من فیلم میگیرم داره فیلم میگیرم آره حالا پژو پاش کرد فرق داره دو رنگ داره مانیتور بیه به بغل نگاه کن پر بیشتر از 100 نشه آره بس الان تو اینجاست ماکسش کجاست مطمئنی تو اونجاست دیدی؟ آره دیدم میشه نگاه ما دوباره اوکی آره اینم ماکس باز فکر نکنم به چی داشت نگاه کن دیدیش خب سنگی باز با یه دست نمیتونیش بالا داداش اینه ما چه پایینه بود برین کنار بود کنار از اینجا نه داشت الان ماشین هم مثل گوپرو خراب میکنه عقب وانه داشتیم با گوپرو جدی میگم فکر کنم خفن بشی نه لاستیک رو عقب کابی بشی خاکه نه برو جای خفن‌تر تو چابار این کارو بکنیم
از روغن هم میشه خب. روغن بده. حالا باش این کار لازم. یه چند بار هم توی ترمز هم بگیر برای پرسیدن.